سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اگر شما هم دوست دارید یک همچین کره سه بعدی جذابی رو توی محیط دو بعدی افتر افکت بسازید، فقط کافیه که این ویدیو رو لایک کنید و با من همراه باشید. خب برای شروع دوستان، من اومدم از این نقشه استفاده کردم. یک نقشه کاملا دو بعدیه و شما میتونید توی گوگل سرچ کنید هر چیزی که دلتون میخواد. ببینید این ویدیو اصلا مختص کره زمین فقط نیست. شما هر چیزی که دلتون میخواد میتونید نقشه جهان نذارید، میتونید اصلا یک توپ فوتبال درست کنید که الان بعد از این من درست میکنم که ببینید. خب من این نقشه رو دارم. خب خیلی ساده بچه‌ها، ببینید میایید پایین توی قسمت افکت، حالا از هر جایی که افکت داره میخواد فراخوانی کنید، میزنید اسفیر. خب اسفیر رو که میزنید اینجا میشه سی سی اسفیر. خب بعد میگیرید، چقدرم قشنگ تلفظ میکنم، سی سی اسفیر. خب اینو میگیرید میندازید روی این نقشه. خب اتوماتیک توی یک لحظه براتون تبدیلش میکنه به این کره. حالا یک سری تنظیمات داره که شما میتونید اعمالش کنید. برای مثال من ترجیح میدم که یک مقدار سایزش بزرگتر باشه، پس ریدیوسش رو بیشتر میکنم. درست شد؟ حالا بریم با هم دیگه شخصی سازیش کنیم. روتیشنش، خب مثلا من میگم که آقا توی محور ایکس ها میخوام بچرخه، نه توی محور ایگرگ ها میخوام بچرخه. بله الان کره زمین اینجوری میچرخه. من چیکار میکنم؟ میگم از کشور عزیزمون شروع بشه. من میام اینجا یک کی فریم ایجاد میکنم و میرم تا انتها. خب و میگم آقا تو انتها دو دوری بزن. خب ببین چی شد، قشنگ داره کره میچرخه و همه این کشورهای روی نقشه رو به ما نشون میده. خب میگه تو محور زدها به چرخان. نه اصلا تصویری که الان ما داریم استفاده میکنیم سه بعدی نیست و توی محور زدها اصلا نیازی نیست استفاده کنیم ازش، پس همون ایکس و وای برای ما کفایت میکنه. میتونید تست کنید ببینید که همچین چرخشی رو داره که ما این چرخش رو میتونیم توی محور ایکس ها هم مثلا تجربه کنیم، فقط برعکس ایکس داره برای ما میچرخه، پس هنر خاصی برای ما نمیکنه. قسمت بعدی روتیشن حالتهای مختلفشه که حالا میتونید روی هر حالتی تجربه کنید، فرقی نمیکنه که من توصیه میکنم روی همون حالت پیش‌فرض خودش بذاریدش. من الان مجددا پلی کنم، میبینید حالت پیش‌فرض خودش همینجوری اوکیه. قسمت بعدی ردیوسه که تنظیمش کردیم. قسمت بعدی آفستشه که میاد این حالتش رو از اون انکل پوینتش رو از وسط تغییر میده که آفستش تغییر کنه. قسمت بعدی رندرشه که میگه اوتساید باشه اینساید باشه که یک همچین فضایی رو تجربه میکنید از داخلش یا بیرونش باشه. میبینید من میذارم رو حالت فول. و قسمت لایت ها، نورها هست بچه‌ها. نورها رو میتونید مدیریت کنید. اینجا نوشته لایت اینتنسیتی. خب میبینید نور اینجا زیاد بشه، کم بشه، صفر بشه، چی بشه. خب به نظر من همون چیزی که خودش بود، پیش فرض میکنم 100 بود دیگه. من الان دقتم نکردم اولش ببینم چیه. قسمت بعدی اون نوره است. میگه نوره اصلا چه رنگی باشه، قرمز باشه، زرد باشه، سفید باشه، یا مثلا بیایم اینجا زرد باشه. میبینید مثلا یه همچین نوری مثلا اوکیه. خب یا میام پایینتر، میام اینجا نوشته لایت هایت. خب ببینید این نور این طرف صحنه رو میبینید کم و زیاد میکنه همینجوری که میبینید. خب به نظر من یک همچین حدی کافیه. اینجا دایرکشن نور هستش. خب ببینید چه زاویه‌ای به چرخ بالا پایین یا هر چیزی زاویه‌اش رو تغییر میده برای ما. و قسمت شیدینگ رو دارید اینجا بچه. شیدینگ کاملا شخصی سازیه که اصلا نیاز نیست من توضیح بدم، خودتون میتونید تغییرات رو بدید دیگه. نور رو کم و زیاد کنید، دیفیوز رو کم و زیاد کنید، اسپیکولار رافنس رو یا هر چیزی رو اینجا میتونید خودتون شخصی سازی کنید که الان در حال حاضر ربطی به آموزش ما نداره. ما همین چند تا گزینه‌ای بود که بهتون توضیح دادیم و خیلی گزینه‌های مهمی بود و حتی هر چیزی که دلتون بخواد میتونید بک‌گراندش بذارید. مثلا من میذارم اینجا اینو بیارم، اینو میذارم بک‌گراندش و اصلا یه رنگ چه میدونم آبی چیزی بهش میدم که مثلا یکم جذاب‌تر باشه، یه رنگ سفید بدم بهش، هر چیزی که دلم بخواد. خب پس من اینجا میتونم همه رو شخصی سازی کنم. اگر میدید اینجا کیفیت پایینه بچه، من خودم گذاشتم رو حالت کوچ، میتونم بذارم رو حالت فول و کیفیت که دلم میخواد رو ازش هر جایی هست بگیرم، هر کیفیتی که داره. و دیگه گزینه دیگه‌ای که وجود داره اینه که مثلا من بخوام به جای این، خب اینا رو خاموش کنم مثلا جفتشو، خب بذار این روشن باشه. خب بیام چیکار کنم؟ توی گوگل بزنم مثلا بال مثلا، ببینم آقا اینترنت هم قطع. خب بذارید من اینترنت رو سریعا وصل کنم توی زمان کوتاهی تا 3 بشمارید اینترنت ما وصل میشه. من برای اینکه توی ویدیوی نوتیفیکیشن نیاد براتون قطعش کردم. بال تکسچر. خب بچه بال اونجوری دیگه نباید بذارید، اونجوری خرابکاری میشه بخواید همونجوری بال خالی بنویسید.
من بال تکسچر رو میزنم. خب میتونیم چیزهای مختلفی رو بیاریم، مثلا من این یا این توپ فوتبال رو میتونم بیارم. خب توپ فوتبال من ببینم آیا کیفیتش مطلوب هست یا نه. سیو ایمیج رو میزنم، میگه کجا باشه، میگم همینجا خوبه، من اینجا رو دارم. خب حالا شاید این چیزی که گرفتم کیفیتی زیاد مطلوب نباشه، ولی خب کار ما رو برای آموزش راه میندازه. خب میگیرم اینو پرتش میدم میارم این داخل، خیلی شیک و جذاب. میام اسفیر رو میندازم روی این. خب میبینید یه توپ فوتبال برای ما ساخت. خب الان خیلی قشنگ مثلا میتونید بیاد اینجا رادیوس رو باز کنید، ببخشید روتیشن رو باز کنید، اینجا دیگه یه فازی باشه، اینجوری دیگه نباید نمایشش بدید. اینا دیگه تنظیماتیه که باید تکسچرتون تکسچر مناسبی باشه. میبینید توپش دقیقاً مثل سوباسا داره اینجوری میچرخه و هر تنظیماتی که دلتون بخواد میتونید روش اعمال کنید. مثلا اینجا دیگه توی قسمت لایت ها خب میتونید یکم روشن‌ترش کنید، میتونید اینجا اینو یه مقدار تغییر بدید. خب به همین سادگی، چیز زیاد پیچیده و عجیب غریبی دیگه نداره. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشید. ممنون میشم که همین الان لایک ویدیو رو بزنید و اگر سوالی دارید توی قسمت کامنت ها از ما بپرسید. در خدمت شما هستیم. خدا نگهدار.